شما اول میایید برای کسب و کارتون یک سری هدف مشخص میکنید. خب حالا اون مسیری که میخواید طی بکنید تا به اون هدفها برسید میشه استراتژی شما. سلام، من رضا توکلی ام و توی این قسمت از پادکست فوربو میخوام در مورد استراتژی صحبت بکنم. این قسمت 121 پادکسته و اگر دارید فقط صدای من رو میشنوید بدونید که یک نسخه تصویری هم الان توی یوتیوب فوربو داره ازش منتشر میشه. موضوعی که میخوام توی این قسمت صحبت بکنم استراتژیه. استراتژی تعریف خیلی ساده داره که همون اول گفتم، مشخص کردن اهداف و کشیدن مسیر رسیدن به اونا. هدفا رو مشخص میکنیم، اون چیزی که میخوایم بهش برسیم میشه استراتژی. دو تا چیز خیلی مهم توی تعریفی که الان گفتم هست، یکی هدف، یکی مسیر رسیدن به هدف. وقتی ما میخوایم یک کسب و کاری رو راه اندازی بکنیم لازمه که همون اول کار به استراتژی فکر بکنیم. در واقع باید به بیزینس مدل فکر بکنیم که یکی از بخش‌های اصلی بیزینس مدل همین استراتژیه. من توی قسمت 106 و 108 پادکست فوربود به صورت کلی در مورد در واقع بیزینس مدل توضیح دادم و گفتم که چه بخش‌هایی داره. حالا میخوام توی این سری قسمت و ویدیویی که دارید میبینید بیام آیتم‌های اون رو به صورت جداگونه بررسی بکنم و با استراتژی این قسمت رو شروع میکنیم. خب استراتژی کسب و کار ما توی 2 تا بخش تعریف میشه: مأموریت و چشم‌انداز، میشن استیتمنت و ویژن استیتمنت. اما قبل از اینکه بریم توی این 2 تا تعریف بیایم یکم از تعریف‌هایی که از خود استراتژی هست بهتون بگم و در واقع آشنا بشیم که کلا استراتژی از دیدگاه یک سری آدم چه تعریفی داره تا درک بهتری نسبت به موضوع پیدا بکنیم. کلمه استراتژی از یونان باستان اومده، از ریشه در واقع استراتژیا و خود استراتژیا هم یه ریشه قدیمی تر داره به اسم استراتگوس که اگر درست تلفظش کرده باشم، که نکته مهمش اینه که کاربرد نظامی داشته و توی جنگ استفاده می شده این کلمه. 500 سال قبل از میلاد مسیح هم سون تزو توی کتاب معروف The Art of War یا هنر جنگ، هنر رسم، از استراتژی توی فصل 3 استفاده میکنه و اسم فصلش رو میذاره با استراتژی حمله بکنید و دقیقاً کاربرد نظامی اون رو اونجا شرح میده. اونم میاد در واقع هدفهای جنگ رو مشخص میکنه، هدفهای یک نبرد رو مشخص میکنه و میگه که مثلا ما میخوایم به اون نقطه برسیم، به این نقطه برسیم، از چه راههایی میتونیم این کار رو انجام بدیم و در واقع کاربرد نظامی رو در واقع کاربرد نظامی برای این کلمه در واقع استفاده میکنه و به کار میبره. این تعریف نظامی کم کم راهش رو به دنیای کسب و کار هم پیدا میکنه. با در واقع جدی شدن فضای کسب و کار و رقابتی شدن این فضا مخصوصا در اوایل قرن 20 میبینیم که کلمه استراتژی راهش رو به ادبیات در واقع کسب و کارها و بیزینس ها هم پیدا میکنه و بیشتر از اینکه توی جنگ بشنویم ازش توی کسب و کار میشنویم. حالا بریم با چند تا تعریف استراتژی آشنا بشیم. آلفرد چندلر، استاد و در واقع پروفسور هاروارد بیزینس اسکول، میگه که استراتژی یعنی تعیین اهداف بلند مدت و مجموعه ای از کارها و اقدامات و تخصیص منابع برای دستیابی به اون اهداف. مایکل پورتر هم یکی دیگه از آدم‌های شناخته شده توی حوزه در واقع استراتژی هست، مدیریت استراتژیک، و میگه که استراتژی مجموعه ای از کارهاست که به صورت سیستمی با هم در ارتباطن و ما رو به هدفهامون میرسونن. جک ولش هم که مدیر سابق جنرال الکتریک بوده میگه که استراتژی یعنی که من تصمیم‌های دقیق و شفافی در مورد رقابت با دیگران بگیرم. مایکل پورتر هم یه تعریف دیگه داره از استراتژی که خیلی شبیه به همین تعریف جک ولش، یعنی اونم تعریفش در واقع از جنس رقابته برای کسب و کار و میگه که استراتژی یعنی این که من کارهایی بکنم که هیچ کس دیگه‌ای مثل من نتونه اون کار رو انجام بده. خب همونطور که شنیدیم بحث اصلی استراتژی سر هدفهای کسب و کار ماه و رسیدن به اون هدفها، اینکه ما چطور میتونیم بهشون برسیم. حالا اگر بخوایم زودتر برسیم میتونیم وارد رقابت هم بشیم که حالا جلوتر بهشون میرسیم. اما برگردیم سر اون 2 تا بخشی که همون اول بهشون اشاره کردم. توی بخش اول که بهش بیانیه مأموریت میگیم، میشن استیتمنت، ما باید بیایم یک سری هدفهای اصلی کسب و کارمون رو مشخص بکنیم. یک سری سوال رو من الان میگم و شما برای اینکه بتونید این بیانیه مأموریت رو در واقع تکمیل بکنید باید جواب این سوال‌ها رو واسش پیدا بکنید و بهشون فکر بکنید.
چرا کسب و کار شما وجود داره، به چه چیزی میخواد در واقع برسه، الان چرا دارید این کار رو واسه کسب و کار انجام میدید. جوابهایی که به این سوالها میدید باید یک ویژگی مهم داشته باشه، اونم اینه که باید مربوط به جوابهاش مربوط به زمان حال یا آینده نزدیک باشه. در واقع باید یه طوری باشه که شما بتونید اون رو اندازه‌گیری بکنید، ببینید که مثلا 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه، 2 سال دیگه برگردید ببینید که آیا به اون چیزهایی که می‌خواستید رسیدید، اصلا توی مسیر درستی دارید حرکت می‌کنید یا نه. من توی قسمت 120 پادکست فوربو که در مورد داستان یاهو توضیح دادم، گفتم که خیلی مثلا تکلیفشون با خودشون معلوم نبوده و 24 بار بیانیه مأموریتی که الان بهتون گفتم رو تغییر دادن مدام. خب این از مأموریت. حالا بریم سراغ چشم‌انداز، ویژن استیتمنت. ویژن استیتمنت اون اهداف بلند مدت تر کسب و کار ما هن. اون اهداف لانگ ترم کسب و کار شما. در نهایت کسب و کار شما میخواد چه چیزی رو به دست بیاره. اهداف چشم‌انداز شما یه مقدار بلند مدت ترن، اون اهداف لانگ ترم کسب و کار شما هستن در واقع. و برعکس مأموریت شاید خیلی هم قابل اندازه‌گیری نباشن، ولی اون دلیل اصلی کار کردن شما، اون انگیزه‌ایه که شما رو توی کسب و کار نگه می‌داره، اون انگیزه ها میشه اهدافی که توی ویژن استیتمنت داریم. مثلا با کسب و کارتون میخواید چه تأثیری روی مخاطبین خودتون بذارید، اون قشری از آدم‌ها، اون گروهی از آدم‌هایی که شما دارید باشون کار میکنید، در نهایت میخواید با این کسب و کار چه تأثیری روشون بذارید، چه تأثیری روی حوزه‌ای که دارید کار میکنید میخواید بذارید، روی اون صنعتی که دارید کار میکنید میخواید بذارید. یا اگر بخوایم خیلی کلی‌تر بگیم، در نهایت شما میخواید چه تأثیری روی دنیا بذارید. جواب این سوال‌ها بیانیه چشم‌انداز شما رو هم میسازه. اما برگردیم سر اون تعریفی که همون اول کردم. استراتژی یعنی مشخص کردن اهداف و کشیدن مسیر رسیدن به اونا. تو این دوتا استیتمنت ما میگیم در واقع اهداف رو مشخص میکنیم، اما حالا باید بریم سراغ این که چطوری میخوایم بهشون برسیم دیگه. یکی از مهمترین مسیرهایی که پیش روی ماست و ما میتونیم ازش استفاده بکنیم تا به اون هدفها برای کسب و کارمون برسیم، مارکتینگ یا بازاریابی. ما با مارکتینگ هدفهای کسب و کارمون رو میریم سراغشون و یکی یکی تیکشون رو میزنیم. خب الان جلوی استراتژی نقطه میذاریم و توی قسمت بعد میریم سراغ مارکتینگ یکی از گفتم راههایی که ما میتونیم به اون هدفهایی که میخوایم برسیم. پس بهتره که اول به صورت تکنیکی با خود مارکتینگ یا بازاریابی هم آشنا بشیم تا ببینیم که در واقع بازاریابی یعنی چی و به چی ما میگیم بازاریابی کردن و مارکتینگ کردن. مرسی که این قسمت فوربو رو تا اینجا دیدید و شنیدید. حتما نظرتون رو در موردش بهم بگید. این ساختار جدیدیه که توی فوربو دارم در واقع محتوا ارائه میدم و نظرتون خیلی کمک میکنه که قسمت‌های بعدی کیفیت بهتری رو داشته باشن. برای اطلاع از هر چیزی که به فوربو مربوط میشه میتونید به forbodm.com سر بزنید. من رضا توکلی ام و مرسی که تا انتها به این قسمت از پادکست فوربو گوش کردید و اون رو دیدید.